بحثی که در اینجا داریم همون بحثیه که تقریبا اول شروع کردیم. شما الان ببینید من اینجا مدیریت نو پندینگ گفتم که نمیخوام کسی منتظر باشه، هر کسی اومد عضو بشه. ببینید همه اینا رو اینطوری قبول کردم، مسیج پیام ها، اعضا، اعظم اسپم ها، هیچ کدومو چیز نکردم. بس شما اگر بخواید میتونید اینجا بیاید دوباره چیکار کنید، تغییر حتی گروهتون رو کلا اگه پشیمون شدید مثلا مسخره بازی بوده فقط برای آموزش بده، بیاید دیلیت کنی، حذف کنی. ممبرشیپ، فعالیت اعضا، ممبرشیپ واردش میشید، هر کدوم از اینا بس قابل تغییره. سرچ جستجو داره، اینا اعضایی هستن که وجود دارن، عضو شدن، عضو گروه شدن، چند نفر تمام اینها عضو هستن ولی تو مدیریتش چند نفر اونا رو کاری نداریم. من میام 102 نفر، میبینید از این 102 نفر مسیج پست، مسیج ها، پیام هایی که فرستاده شده، کلن گروه اکتیویتی، فعالیت گروه، کلن کارهایی که انجام داده، وب فیچر، مشخصات، مادریتر، اونایی که فعالیت میتونن انجام بدن، تغییرات بدن، پیام ها چه تاریخی چی فرستاده، چه کسی فرستاده، اکسپت قبول کرده نکرده، هر چیزی که هستش اینجا میتونید چیکار کنید، بیایید ببینید در قسمت منیجمنت. دیسکریپشن، توضیحی که اینجا دارید از زهرا، نمیدونم فلانی، توضیحی که اینجا دارید، اپیرنس، ظاهر، گروپ ستینگ، تنظیمات البته. خب میتونم وب آدرس، آدرسمون رو تغییر بدم. دیسکریپشن، توضیح، اینجا از زهرا بود، بیام اینجا ادیت بزنم، فارسیش کنم. ببین الان از زهرا انگلیش دپارتمانه، میام چیکار کنم؟ این توضیحو از زهرا انگلیش دپارتمانو بردارم فارسیش کنم. دبیرستان الزهرا منطقه 17. خب اینجا توضیح انگلیسی که براش نوشتم، توصیفش میتونم اینو باز تغییرش بدم. برنامه های آموزشی، اوه چی نوشتم، برنامه های آموزشی. ببینید سایت، یه سایت بذارم میگم که آها اینم مربوط به این سایت، مثلا www.akbarzahiri.com. زبان انگلیسی یا زبان دیگه ای، ببینیم فارسی پرایمری میتونم انتخاب کنم، لنگویج، زبانی که هستش، زبانی که کار میکنم، فارسی باشه، انگلیسی باشه، حالا هستش در گروه یاهو هست یا نه، سیف تغییرات رو میدم. میبینید از زهرا منطقه 17 فارسی شد. حالا البته مشکلاتی که وجود داره اینم توصیفاتش باز برمیگرده به فارسی ها، حواس باش. رنگ ها، اینا رو میتونم بیام رنگ ها رو تغییر بدم، فوتو یا عکس اضافه کنم، عکسی مثلا میخوام اینجا اد فوتو رو بعد میزدم، نیو فوتو، یه فوتو میام یه عکس انتخاب میکنم. میتونید برای خودتون یه گروهتون یه عکسی آرمی درست کنید، مای پیکچر، کجا، مای داکیومنتس اولد، مثلا اد فوتو. برای گروهتون میتونید یه عکس هم قرار بدید که یه آرمش باشه، آرم گروهتون، حالا هر چی، عکس شخصی خودتون، ببینید عکس هم قرار بدید. بس کالر اند فوتو، اینا رو چیزایی که هست میتونید بیای تغییر رنگ بدید، بردارا، تبها، هدرها، ترت، اینا رو، بک‌گراند، زمینه اینجا رو مثلا میخوام رنگش رو عوض کنم، ادیت بک‌گراند اینجا رو بیام اضافه کنم، تغییر بدم، پیام هایی که میاد، هر کدوم از اینا رو، یا هر کدوم از اینا رو من رنگ های مختلفش رو انتخاب میکنم که تغییرات رو ببینید. سیو چنجز، مثلا اینایی که اینجا هستش مشخصه دیگه، سیو چنجز. البته من بک‌گراند رو انتخاب نکردم، ولی ببینید لبه ها، کناره ها، یه چیزای تغییراتی که وجود داره. کاتگوری، در چه کاتگوری قرار دارم، اسپیشالینگ رو میتونم اینو تغییر بدم، مثلا اون اطلاعاتی قبلا دارید رو میتونید اینجا قسمت کجا، منیجمنت، مدیریت، در این قسمت گروپ ستینگ میتونید تغییر بدید. ممبرشیپ، اعضا، ممبرشیپ اعضا رو میتونید بیاید چیکار کنید، تغییر بدید، ایمیل آدرس، نمیدونم چیزهایی که وجود داره رو برای پندینگ کردن اینا انتخاب کنید، ادیت، ممبرشیپ ادیت، ادیت رو بزنید، ویلکام مسیج، پیام خوش آمدگویی که هستش برای اعضا،
و اینا رو چیکار کنید؟ این پیام، یعنی برای اعضای جدید این پیام فرستاده بشه، ارزم بزرگ شما که الو اجازه بده اونا مخفی کنن، ایمیلشون رو مخفی کنن، یا ریستریک محدود بشه چیزایی که هستش. بس اینا رو حتما بیایید بخونید ببینید چه چیزایی هست و تغییرات لازم رو برای خودتون بدید. قسمت بعدی من دوباره میرم منیجمنت، چون وقت کمی از فیلممون مونده سریع اینو تمومش کنم. وب توز، ابزارهای وبمون، مسیج هم که پیام هایی که میفرستن برای پندینگ کردن یا نه، باز ادیت ببینید اینا فایل ها عکس ها هر چی که از تقویم اینا میتونید چیکار کنید؟ ادیت رو بزنید، این امکاناتی که اینجا وجود داره رو، همین امکان فایل ها، خب همون قسمت هایی که انتخاب کردیم، ممبر آ میتونن آپلود کنن یا لیمیت کنه محدودشون کنم، نمیتونن، مثلا یه زمانی گفته بودم لینک ها رو محدودشون میکنم، لیمیت، هر کسی نتونه فایل بفرسته، آف خاموشش میکنم، برای رای گیری رو میتونم خاموش کنم، یا اعضا رو، یا میتونم فقط برای اعضا، بس کلندر تقویم. اگر اولین بار خود چیزهایی که اینجا انتخاب کردیم یادمون رفته همه رو دیفالت انتخاب کردیم، حالا میخوایم محدود کنیم، پشیمون شدیم، میتونیم در قسمت کجا، در قسمت منیجمنت، قسمت وب تولز بیایم تغییر بدیم، بعد سیو چنجز هر کدومو میخواهید تغییر بدید. بسیار خوب، حالا دیگه اعضا تعیین کردن پندینگ بشن، مسیج ها پندینگ بشن، فوتوها پندینگ بشن، اینا بس مدیریت یک گروه ساین اوت میکنم، حالا به عنوان یک نفر میخوام وارد بشم، اینو میبندم، گروپس رو میزنم. خب حالا من به عنوان یه عضو عادی میخوام وارد فایل از زهرا بشم، میام گروپس yahoo.com، وارد سایت اصلی میشم، اینجا چی مینویسم؟ مینویسم گروپ، بعدش سلش الزهرا 17. من میخوام وارد گروه الزهرا بشم، دبیرستان الزهرا. ببین الان من هیچی نمیبینم، فقط اون فایل هایی که به قول معروف ظاهری شو، چه گروه خوبیه، برنامه‌اش چیه، مثلا اینو کلیک راست کنم، این کدینگ UTF-8 فارسیاشو میتونم ببینم. اینا مشکلات زبان فارسیه که گفتیم سعی کنید ننویسید، استفاده نکنید. خب درست نشد، همون، حالا کاری نداریم، من کاری نمیتونم بکنم. من میتونم جوین، عضو این گروه بشم، برای اولی از این گروه خوش اومد، کار پیاماشو دیدم توضیحاتش خیلی خوبه، میتونم عضو بشم، بعد عضو شدم میتونم به اینا دسترسی داشته باشم، میدونی مدیریت اینا نداره، میگه به من یه توضیحاتی میگه 29 نفر اینجا عضو داره، در کجا قرار داره، در چه قسمتیه، زبانش فارسی، حالا هر چی که هست. اما اگر عضو هستم دیگه لازم نیست جوین بشم، ساین این، اینجا بالای این گروه میگم بابا من عضوت هستم، میگه تو کی هستی، اون ایمیلمو که عضو اینجا هستم و مینویسم و واردش میشم، میگم بابا جون من آموزش مفهومی هستم، یه ایمیل دارم، با اون عضو شدم، واردش میشم، قبول نکرد، من نیستم، عضو این گروه نیستم. خب ساین اوت میکنم دوباره، با من فکر بیادم عضو هستم. خب با یه یوزر دیگه ای که فکر کنم عضو باشه، ای زهیری 2000، لاگین میکنم، بله عضو هستم. چرا؟ اینا فعال شد. میبینید من دیگه منیجمنت رو ندارم، گزینه هایی رو دارم که فقط چیکار کرده قبلا به عنوان یه عضو ساده، بس به عنوان یه عضو ساده الان میبینم که 3 تا عضو جدید گرفته، لینک های جدید، عکس های جدید، 5 تا عکس جدید اومده، 4 تا فایل و این توصیفاتش رو میبینم، فایل هایی که گذاشته رو میبینم، آرشیوش رو دسترسی دارم. بس به عنوان یه عضو شما میبینید که مشخصات کلی رو دارید، شما میتونید ادیت ممبرشه عضویت خودتون رو در اینجا تغییر بدید، بگید که فایل ها رو هر روز ببینم، همون چیزی که داشتیم، به عنوان فقط یه عضو، نه به عنوان، به عنوان من دوست ندارم مثلا فایل به این ایمیلم بیاد، یا اینجا اینو انتخاب کردم اینجا، فقط به عنوان یه عضو سیو چین تغییراتمو انجام بدم، بس به عنوان یه عضو جدید فقط شما به اینجا دسترسی